اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. قبل از هر چیز و هر سخن، خداوند تبارک و تعالی رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم و راهی جز تشکر از خداوند برای نجات بندگان خدا وجود ندارد. همه نعمتهای خداوند خوب هست. خداوند در هیچ نعمتی از نعمتهایش، چه مادی چه معنوی چه دنیوی چه اخروی، ضرر و زیان برای بندگانش قرار نداده. هر چیزی که خداوند آن را به عنوان نعمت معرفی کرده حلال هست. اگر حلال هست اجازه هست که ازش استفاده بکنیم، پس نعمت هست. اگر نعمت هست خدا اجازه داده که استفاده بکنیم، پس خوب هست، پس مفید هست. چون خداوند به غیر مفید دستور نمیدهد و هر چیزی که خداوند اون را معصیت معرفی کرده و گناه، در نتیجه حرام هست و ممنوع هست و نزدیک شدن به اون خطرناک هست. چون نزدیک شدن به حرام یعنی نزدیک شدن به گناه و نزدیک شدن به گناه یعنی نزدیک شدن به خشم خدا و جهنم و بی‌آبرویی و ذلت و خواری و ضرر و زیان و تباهی و پریشانی و ناامنی و ترس و دلهره و هر چی که حساب بکنید. پس نتیجه میگیریم که حلال خدا خیر محض است و رضای خداست و سلامتی و سعادت است و حرام خدا معصیت و گناه است، در نتیجه ضرر محض هست و در نتیجه خشم خدا هست. همین کافی است که بدونید. یک مطلب دیگه مونده که انسان بعد از اینکه این قاعده رو فهمید باید بپردازد به حلال شناسی و حرام شناسی، خوب شناسی و بد شناسی، پاک شناسی و نجاست شناسی. اگر حلال این خاصیت داره، چه چیزی حلال هست تا این خاصیت نصیب ما بشود؟ اگر حرام این خاصیت داره، چه چیزی حرام هست تا از اون فاصله بگیریم، تا از اون دوری بکنیم؟ و دوری از حرام یعنی خوشبختی، یعنی سلامت. میگن دور از شتر بخواب، خواب راحت کن. منظورشون اینه که تو دست پای شتر بخوابید شاید سر و کلت خورد بشه. دور از شتر بخواب، خواب راحت کن. در حقیقت دور از حرام بخواب، دور از گناه بخواب، دور از معصیت خدا باش. زندگی خوبی خواهید داشت در دنیا و آخرت. شاید دور از گناه باشید مال خوبی نداشته باشید، مقام خوبی نصیبت نشه در دنیا، ولی همه چیز که تو مال و پست و مقام و شهرت و حکومت داری نیست. هر که بامش بیش برفش بیش. ولی این قاعده دور از حرام باش زندگی خوبی خواهید داشت، این شکی درش نیست. این هم یک نوع سرگرمی است. تق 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 یک نوع سرگرمی است. جاش هم تو عروسی هاست. اینطوری حالا رسم شده که تو عروسی ها بچه ها ترقه بزنن، فشفشه بزنن. اونجایی که کلاسشون بالاتره فشفشه میزنن، فشفشه ملون میزنن تو هوا، رنگی میشه، روشن میشه، خوشش میاد، طرف کیف میکنه. یه فشفشه فرستاد هوا.
خیلی چیزا رسم شده، جزء رسم و رسومات ما هم نبوده. خیلی چیزا رسم شده، جزء برنامه‌های دینی ما هم نبوده، ولی به ما تحمیل شده، آمده جزء زندگی ما شده، جزء شادی‌های ما شده، جزء خوشی‌های ما شده، جزء خصلت‌های زن‌ها و مردها و جوانای ما شده. ما باید در همه احوال شکر خدا را بکنیم. خداوند نعمت فرستاده که ما رو توانمند بکنه، نه اینکه نعمت فرستاده که ما رو ضعیف بکنه، روز به روز عقب‌تر ببره. واقعا جای تعجبه. هدف خداوند از همه نعمت‌ها که حلال نموده که بندگانش قوی بشوند، توانمند بشوند و بعد به عمرانی و آبادی زمین بپردازند. جایگاه انسان چیه؟ و ارزش انسان چیه؟ و مقام انسان چیه؟ ما داریم الله و داریم انسان. انسان نفر دوم بعد از الله هست. اول خدا، بعد انسان. پس انسان بعد از خداوند رتبه دوم داره. انسان که نمیتونه خدا باشه. پس الله کسی دیگه است. انسان رتبه دوم بعد از الله داره. این رتبه که به انسان داده؟ الله داده. گفته تو جانشین منید. جانشین همیشه جای فرمانده می نشینه. یه فرمانده هست، جانشین فرمانده. مقام انسان خیلی بزرگه. انسان جانشین خداونده. خداوند انسان رو به عنوان خلیفه خودش پذیرفته. در نتیجه خداوند دوست داره که جانشین الله توانمند باشه، محترم باشه، مکرم باشه، پوچ و بی محتوا نباشه. مهم نیست روستایی هستی یا شهری هستید، تو تهران زندگی میکنید یا تو روستا زندگی میکنید، مهم که تو قبول داشته باشید که جانشین الله هستید. همه نعمت‌ها برای تو آفریده شده، برای توانمندی تو. و بعد از این که توانمند میشی، جامعه را به عمران و آبادی برسانید، نه جامعه را به تباهی برسانید. زمانی که انسان خودشو دست کم میگیره و از ارتباط با الله که ربشه احساس خجالت میکنه، احساس شرمندگی میکنه و تصمیم میگیره که خودش خدای خودش باشه، والعیاذ بالله، این انسان پوچ و بی محتوا میشود. سعادت تو در خدا بودن نیست، چون تو لیاقت خداوندی رو ندارید. سعادت تو در عبد بودن است. رب که فقط یکیست. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. رب یکیست. همه ما نمیتونیم رب باشیم، اما انسان متکبر میگوید من ربم، چون تکبر صفات ربه، تواضع صفات عبده. کسی که برنامه خدا رو قبول نداره یعنی میگه من برنامه ریز خودم هستم، من برنامه خودم رو قبول دارم. وقتی کسی برنامه خدا رو قبول نداره یعنی خدا رو قبول نداره. جایگاه من و تو عبد بودن هست. زمانی که ما جایگاه خودمون رو گم کردیم، بی سواد شدیم، معصیتکار شدیم، با سواد شدیم، متکبر شدیم. خیلی از تحصیل کرده های ما فحش به خدا میدن. هرچه علمشون، تحصیلاتشون، تخصصشون بالاتر میره، از نماز و حجاب و دین و قرآن مسخره میکنن و اینها را سبب عقب افتادگی و عقب ماندگی مسلمان‌ها میدونن. تو این روستای کوچک که از همه طرف راهاش محدود هست، اگه کسی نماز نخونه خیلی زشته. اگه کسی مدل های عجیب و غریبی که تو غرب هست
اینجا پیاده بکنه خیلی ضایع هست. اینجا تهران نیست که هر گونه مدلی اینجا باشه. اینجا معمولا انسانهاش باید خیلی متواضع باشن، جواناش باید خیلی مؤدب و محترم و درسخوان و با تقوا و با خدا باشن، چون اینجا اسباب گناه نیست. امروزه دیگه شعار به لباس پوشیدن نیست، هر کسی لباس شیک‌تره و حرف بلد نیست بزنه و کراوات هم بپوشه، کت ایتالیایی هم بپوشه، سامسونیت هم دستش باشه. وقتی نتونه اسمش بنویسه این پوزش به خاطر چی آخه؟ حالا موش به این طرف بزنه، موش به این طرف بزنه، کپ بزنه، حتی دوست داره بزنه، ساعتش رنگش طلا باشه، رنگ زرد باشه، قلم سر جیبش زرد باشه مثل طلا باشه. خیلی ها سواد ندارن ولی 3 تا پارکر سر جیبشونه. این که نشانه تمدن نیست. بهترین نعمتی که خداوند به ما داده نعمت علم هست علل اطلاق، و تنها نعمتی که خداوند با اون نعمت بر ما منت گذاشته و نهایت لطف و مهربانی و دلسوزی و خیرخواهیشو برای ما ثابت کرده نعمت علم و معلم هست. اگر شما تحصیل کرده نداشته باشید، عالم دین از خودتون نداشته باشید، متخصص و تحصیل کرده از خودتون نداشته باشید، این مساجد به درد چطور میخوره؟ ما در 2 هفته گذشته در محل خودمون 3 تا تصادف با موتور داشتیم در زمان 2 هفته، یعنی 15 روز، که از این 3 تا تصادف 2 تاشون مردن، فوت کردن، یکیشون در حال مرگ تو کماست و یکیشون هم پاشون خورد شده. همه 18 ساله 19 ساله، بعضیشون تازه خواستگاری هم رفته بودن. چطوری فرهنگ موتور سی جی خریدن زیاد اینجا، همه جا در بر گرفته. فکر میکنه بابا اگر موتور سی جی برای بچه 10 سالش نخره بچه‌شو ناراحت کرده، آزرده کرده. یا بچه فکر میکنه که اگر باباش موتور سی جی براش نخره باباش دوستش نداره. بچه بدون گواهی کلاه یمنی هم که نمیپوشن. چرا این فرهنگ اینطوری جا افتاده؟ بچه‌های ما رو بدبخت کرده. چرا به فکر تحصیل بچه‌هامون نیستیم؟ به فکر تدینشون نیستیم؟ فقط به فکر موتور سی جی خریدنیم. دست بچه بده تو این خیابونا رو مترو کنه. این مشکل شما نیست، این مشکل شهری هاست. موقعی که دخترها از مدرسه مرخص میشن هر موتوری 3 نفر سوارن، مثل دیوانه ها، کار ندارن، زندگی ندارن، خانواده ندارن، شخصیت ندارن، تربیت خانوادگی ندارن. تو شهر اگر این مسائل باشه، شهر دیگه، ولی توی روستایی، تو دامنه کوه که وحی از کوه شروع شده، اولین آیه قرآن در کوه نازل شده. از کوه باید ما درس بگیریم، درس استقامت و استوار بودن و محکم بودن و در مقابل بادها متلاشی نشدن. پیامبران از کوه چه درسی گرفتن؟ درس صبر، استوار بودن، شامخ بودن. کوه که کاه نیست، کوه کوهه و الجبال اوتادا. پیامبر میرفت صلی الله علیه وسلم به غار حرا در تنهایی و خلوت شب، از اونجا رو به کعبه می نشست. 5 کیلومتری مکه است، از بالای کوه رو به کعبه می ایستاد و خانه خدا رو در ته دره می دید. یه چشمش به خانه خدا بود، یه چشمش به آسمان بود. مگر میشه بدون نگاه و امید به آسمان زمین رو آباد کرد؟ زمین رو بلند کرد؟ میشه. ما که حیوان نیستیم همینطوری راه بریم، میشکی نیستیم. افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت و الی السماء کیف رفعت.
و الی الارض کیف سطحت و الی الجبال کیف نصبت. همش خداوند میگه بچرخان، نباید اینطور راه بری مثل میش. باید نگاه بالا هم بکنید چه عظمتیه. ابتدای قرآن از کوه نازل شده و وقتی اولین آیات و اولین سوره قرآن پیامبر گرفت، از کوه سرازیر شد به طرف خانه. ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها اون رو به آغوش کشید، فقط میگفت زملونی زملونی، دسترونی دسترونی. چی شده؟ میگفت شخصی منو فشارد، چیزی نمونده بود که دنده هام در هم کوبیده بشه، فقط به من میگفت اقرا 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 اقرا، بخوان بخوان. چی بخوانم؟ اقرا بسم ربک الذی خلق، بخوان به نام پروردگارت، پروردگار یکتا و بی همتا، پروردگار مترقی و پیشرفته که دارای فکر و علم عالی است، ذاتی پیشرفته‌تر، ذاتی متمدن‌تر، ذاتی مترقی‌تر، آگاه‌تر، باسوادتر، توانمندتر از ذات الله داریم؟ ارتباط قوی با این ذات بی همتا تو رو تقویت میکنه. جامعه جاهلیت قریش به کجا رسیده بودند؟ با همین خواندن به کجا رسیدن؟ از کجا نجات پیدا کردن و بلند شدن و به کجا رسیدن؟ برده، غلام، سیاه‌پوست، فقیر آقا شد، سرور شد، حکومت کرد، زمین و زمان رو آباد کرد، با اخلاق شد، مروج اخلاق شد، عالم شد، ناشر علم شد، ذلیل بود عزیز شد، فقیر بود غنی شد، به جایی که دیگه جایی برای مال تو بیت المال مسلمین وجود نداشت، از بس که اموال سرازیر بیت المال شده بود. تو کوچه های ممالک اسلامی جارچیان صدا میزنند فقرا مساکین بیت زکات بگیرید، پول بگیرید، مال بگیرید. فقیر نبود. امروز ما به کجا رسیدیم؟ 1400 خورده سال از اون نعمت گذشته، از اون دین گذشته. باید روز به روز ما تقویتمون بیشتر باشه، بیشتر متمسک باشیم، ولی روز به روز عقب‌تر داریم میریم. صحبت دینی برای شنیدن نیست، برای معلومات عمومی نیست. دیشب تو شیراز بودم، ساعت‌های تقریبا 12:01 بود که موبایل زنگ خورد. توی جلسه نشسته بودیم، یکی از من سوال کرد، خیلی به حساب کنجکاو بود و خیلی متحمس بود، منفعل بود. گویا سوال برام پیش آمده، وقت دارید؟ موقعیت اجازه میده که جواب این سوال خیلی مهمه. این سوال گفتم خدایا، یعنی نصف شب نه که با مردش دعوا شده، مشکلی پیش آمده، خانواده میخواد از هم متلاشی بشه. گفتم چه سوالی داره؟ این ساعت 1 نصف شب 12:30 شماره موبایل گرفته، سوال دارم. سوالت بفرما، وقت هست. گفت قرآن چند تا نقطه داره؟ همین ساعت 1 نصف شب سوال دارم. مثل دیوانه ها، قرآن چند تا نقطه داره؟ همین بس. مثل این میمونه که آقا رفته سفر حج که طواف خانه خدا بکنه، از این عالم اونجا سوال میکنه که مسجد الحرام چند تا پنکه داره، چند تا فلاکس داره، چند تا ستون داره. من خیلی راحت بهش گفتم نمیدونم. گفتم ببخشید شرمنده، به همین راحتی گفتم نمیدونم چند تا نقطه داره. من بیکارم گفتم نقطه های قرآن بشمارم یا فتحه های قرآن بشمارم یا چند تا کسره داره؟ قرآن کتاب عمله. فکر ما رو به چه مشغول کردن؟ همین میخواد معلومات عمومی ما اضافه بکنیم. در اسلام هر سوالی که عمل شرعی و عبادت روی اون مترتب نشه، اون سوال ممنوعه. هر سوالی که عمل شرعی و عبادت روی اون مترتب نشه، اون سوال در اسلام ممنوع کردنش. هر سوالی باید یک عملی تولید بکنه
و نیت سوال کننده باید این باشه که این سوال بکنم چیز نفهمیده از دین و از عبادت برام آشکار بشه تا عمل بکنم. صحابه خیلی کنجکاو بودن، خیلی سوالا رو میکردن، ولی ما هم سوال میکنیم. 1.5 ماه پیش تو دبی بودم، دوباره یکی از دوستان سوال کرد، یه سوال گفتم بفرما. گفت اولین کسی که ناخنش کوتاه کرده که بوده؟ به تو چی؟ به من چی؟ تو وقتی ناخنت بلند شد اسلام گفته باید کوتاهش کنید. حالا اولین کس اسمش چه بوده؟ این سوال شرعیه. اولین کسی که ناخنش کوتاه کرده کی بوده؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند 5 چیز از فطرت هست. 5 چیز از فطرت هست، اینو انجام بدید. یکی ناخن کوتاه کردنه، یکی موهای زاید بدن کوتاه کردنه. ولی ما برعکسش میکنیم. از پیرش گرفته تا جوان روز جمعه می‌نشینه قبل از نماز ریش سیبیلش رو 2 تیغه میکنه که سنت پیغمبر لباس سفید هم رو پوشه، غسل بزنه بره نماز جمعه. بعد میگه اینا موی زاید بدنن. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگه یک موی ریشت سفید شد اونو نکن، چون نور خداوندیه. حالا ما یا موی سفید ریشمون رنگ میزنیم یا 2 تیغش میکنیم، سنت پیغمبر مچاله میکنیم میندازیم تو سطل زباله. بعد میگیم سنته که روز جمعه آدم تمیز باشه، موهای زاید بدنش. چه حرفا میزنید؟ بس سوال میکنیم اولین کسی که ناخنش کوتاه کرده کی بوده؟ ناخن زنها و دخترها اینقدره. ناخن هست که تو دکه و تو نمیدونم اونجایی که وسایل آرایشی میفروشن ناخن میفروشن. ناخن ها پیامبر گفته ناخن رو کوتاه بکنید تو سطل بندازید زباله کنید. ما میریم زنها و دخترهای مسلمان میرن ناخن میخرن از فروشگاه، ناخن مصنوعی میخرن، یه چسبی هم داره میزنن اینجا. پیامبر میگه صلی الله علیه و سلم 5 چیز از فطرته، در همه ادیان آسمانی وجود داره، در مذهب انسانی وجود داره. یکی ناخن کوتاه کردن، یکی موی زائد بدن کوتاه کردن، یکی مسواک زدن، یکی ختنه کردن، یکی هم دوخوشی. آقا سوره هم بلد نیست، سوال میکنه که رنگ سگ اصحاب کهف چه رنگی بود؟ به تو چی آخه؟ چه رنگی بود؟ حالا میخواد بدونه که اون سگ اصحاب کهف چه رنگی، زرد بوده، سیاه سفید بوده، 2 رنگ بوده، 1 رنگ بوده، چطوری بوده؟ به تو چی؟ اگر لازم بود خود خداوند رنگش هم میگفت. درختی که حضرت آدم خورده و حضرت حوا چه درختی بود؟ همه میگن چی میگن؟ چی میگن همه؟ از کجا فهمیدی که گندمه؟ من میگم پرتقال بوده. تو کدوم آیه قرآن آمده که گندمه؟ و تو کدوم حدیث آمده که گندمه؟ اصلا چه عبادتی روش مترتب میشه؟ حالا سوال کن تو سوره هم بخون، تجویدش روز چند بارم تو نماز، رکن نمازم هست. هر کسی جوابش نداد دیدی اینم عالمی که صحبتش میکردید. ملای قدیمی، ملای قدیم و جدید نداره که هر کسی از خدا و رسول خدا درست گفت، حالا قدیم باشه جدید باشه. ما که کفر نمیگیم که. عصای حضرت موسی از چه درختی بود؟ اینا همش سوالا فکر جوانای ما مشغول کرده، فکر خیلی ها رو مشغول کرده. چند تا توسل در دین داریم؟ چند تا توسل داریم؟ توسل یعنی چی؟ یک سوال عقیدتی است. توسل یعنی وسیله‌ای که تو با اون بتونید به خدا نزدیک بشید و از خدا چیزی بطلبید. با چه وسیله‌ای میتونیم از خدا چیزی بطلبیم؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده توسل در اسلام 3 تاست. غیر از این 3 تا شرکه. توسل 1 توسل به اسمها و نامها و صفات پاک خداوند، به اسما و صفات.
ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. از خداوند میخوای چیزی بطلبید، اول متوسل میشی به اسمهای پاک خداوند. یا ارحم الراحمین، یا حی یا قیوم، یا اکرم الاکرمین، یا غفار، یا ستار، یا کریم، یا رحمان، یا رحیم، یا ذوالجلال و الاکرام. اسمها و صفات پاک خداوند اول پیش میکنید. ولله الاسماء الحسنى، الله دارای نامهای حسنا است. فادعوه بها، وقتی میخوای متوسل بشی نام پاک خدا را پیش کن، بعد ازش بطلب. یا رحمان ارحمنی، ای رحمان مرا رحم بفرما. یا ستار استر عیوبی، ای پوشاننده عیبها گناههای منو بپوشان، مگر من لخت و عریانم. هر گناهی که انسان بکنه لباس از تنش میفته. یا کریم اعطنا، یا غفار اغفر لنا، یا تواب تب علینا. اولین توسل به نامها و صفات پاک خداوند. هر وقتی میخواید دعا بکنید اول نامهای خدا را پیش بکنید. همینطوری نگید بده. چی بده؟ چطوری وقتی همدیگر رو صدا میزنیم جناب آقای فلان و انتظاری داریم القاب بزرگ رو پیش میکنیم تا امید به اجابت داشته باشیم. توسل دوم، توسل به اعمال صالح خود انسان که 100% از نیتش باخبره که این عملش قبول شده، خالص به خاطر خدا بوده. این نوع دوم توسل هست. یعنی از خدا میخوای چیزی بطلبید، قبل از اینکه دستت بلند بکنید یک صفحه قرآن تلاوت میکنید. وضو میگیرید یک صفحه قرآن تلاوت میکنید. قبل از اینکه از خدا چیزی بطلبید وضو میگیرید، 2 رکعت نماز سنت نفل میخونید، سنت میخونید. قبل از اینکه از خدا چیزی بطلبید یه 10 تومن صدقه میدید، یه کار خیر انجام میدید خالصانه به خاطر خدا. بعد میشینید رو به قبله دست بلند میکنید، میگی بار الله اگر این 2 رکعت نماز من، اگر این 10 تومن صدقه من، اگر این کار خیر من، اگر این یک صفحه که تلاوت کردم خالصانه برای تو بود و تو از نیت من باخبرید، مطلع هستی که چی تو دلم میگذشت، خدایا من به این عمل صالح هم متوسل به شما میشم، مشکل منو حل بفرما. این نوع دوم توسل به اعمال صالح خود انسان. مثال داره در قوم بنی اسرائیل 3 نفر دوست با هم از صبح از خانه خارج شدن، رفتن صحرا و کوه. هوا طوفانی شد، پناه بردن به غاری. وقتی که در غار رفتن کوه لرزش پیدا کرد یا رانشی در کوه ایجاد شد، صخره از بالا جدا شد، آمد در غار رو مسدود کرد. رفتن 3 نفری با 6 تا دست، هر قدرتی که داشتن خواستن صخره رو کنار بزنن، صخره اصلا پرس شده بود دم در. نشستن 3 نفری گفتن مرگ ما حتمیه، موبایل که نیست، وسیله ارتباطی هیچی نیست، هوام طوفانی و بارندگی، ما هم تو این غار دارم مسدود شده، مردم از ما خبر ندارن، مرگ ما حتمیه. فکر کردن به این نتیجه رسیدن. 3 نفری با هم مشورت کردن، گفتن تنها کسی که میتونه ما را نجات بده از این هلاکت فقط خودشه، وگرنه کسی از ما ارتباط نداره و خبر نداره و اطلاع نداره. گفتن چه کاری بکنیم که اونو راضی بکنیم؟ توسل دوم، توسل به اعمال صالح خود انسان. بس 3 نفری با هم فکر کردن، به همدیگر گفتن که هر کدوم از ما فکر بکنه در گذشته عمرش چه عملی خالصاً برای خدا انجام داده، دور از چشم مردم، نه به خاطر ریا و شهرت و سمعه، فقط به خاطر خدا. فکر کردن، تو پرونده 40-50 سالشون ورق زدن، تو ذهنشون نه اونجا خود نماز ریایی خوندم، اونجا صدقه دادم که مردم بگن فلانی صدقه داده، اونجا تو نمیدونم اونجا همش اینا، تا رسید نفر اول به یک نقطه. وقتی به اون نقطه رسید گفت پیدا کردم. خیلی ها ازش گذشتن چون خالص به خاطر خدا نبود، ولی یک نقطهش میدونم که 100% از دل خودم خبر دارم که به خاطر خدا بود. گفت چیه؟ گفت اینه. بلند شد از کنار اون 2 نفر رفت نشست، خیلی متواضعانه دست بلند کرد، گفت بارالله من پدر و مادر پیری داشتم. خوب دقت بکنید، بارالله من پدر و مادر پیری داشتم و گله گاو و شتر و گوسفند داشتم، عیالوارم بودم، بچه داشتم، هر روز میرفتم گله رو میبردم صحرا، شیر رو میدوشیدم میآوردم، قبل از این که به بچه هام بدم
اول به پدر و مادر پیرم میدادم تا اونها بخورن بنوشن از من راضی باشن، بعد به بچه ها و فرزندانم میدادم. تا اینکه یکی از روزها رفتم صحرا دنبال گله، وقتی آمدم که شب شده، هوا خیلی تاریک شده، مقداری از شب گذشته، بچه ها گرسنه‌اند، همه گریه میکنن. شیر تو دستم آوردم، دویدم به طرف پدر و مادرم که هر دوتا خواب رفتن، انتظار کشیدن، خواب رفتن. بچه هم فریاد میزنن، گریه میکنن بابا شیر بده. من همینطور لیوان شیر یا اون ظرف شیر رو تو دستم گرفتم، ایستادم، به بچه هم ندادم که اول پدر و مادرم رو راضی بکنم. و این دوتا همینجور تو خواب بودن، بیدار نشدن تا وقت سحر بیدار شدن که من ایستادم سر پا، ظرفم تو دست منه. بعد گفتم بابا شیر بگیر، مادر شیر بگیر بخور. و پسرم تو ایستادی، و معذرت میخوام وقت من آمدم شما خواب بودید، شیرتون رو بگیرید بخورید. خوردن، تشکر کردن. گفت بارالله، اگر احترام به پدر و مادر، خدمت پدر و مادر، نیکی به پدر و مادر، احسان به پدر و مادر، رضای پدر و مادر رضای توست و خدمت به اونها رضای توست و دستور توست، تو دستور دادی که من به پدر و مادرم اکرام بکنم، احترام بکنم. خدایا اگر این کار رو من به خاطر رضای تو کردم، مشکل ما رو حل بفرما. هنوز دستش پایین نیامده بود که صخره جابجا شد. پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث دیگر میفرمایند پله منبر رو میشمرد، گفت آمین آمین آمین. 3 تا آمین گفت، 3 تا پله منبر که رفت بالا. صحابه تعجب کردن این 3 تا آمین مال چیه؟ جواب داد اولین آمینی که گفتم جبرئیل آمد، گفت ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم، از رحمت خدا به دور باد، محروم باد کسی که پدرش یا مادرش یا پدر و مادرش در حیات باشن، سبب آمرزیده شدن گناهان اون پسر نباشن. و این پدر و مادر از دنیا ناراضی از فرزندان از دنیا برن و فرزندانشان در حیاتشان آمرزش از خدا نگیرن به وسیله پدر و مادر. یعنی پیامبر میفرمایند صلی الله علیه و سلم پدر و مادر وسیله است که انسان بتواند از خدا آمرزش بگیره. ولی پدر و مادر رفتن، این فرزند آمرزیده نشد. بگو آمین. گفتم آمین. و علما میگویند دعای پدر و مادر در حق فرزند، دعای خیرش مثل دعای نبی در حق امتش هست. و نفرین پدر و مادرم نفرین خطرناکی است. و امروزه اکثر جوانان از پدر و مادرشون بیزارند، زود از پدر و مادرشون سیر میشوند. هنوز پدر و مادر جوانند، افتاده نشدن، سیر شدن. مادر 40 ساله 50 ساله، خدا نکنه که مریض بشه، افتاده بشه. خانه سالمندان. مردایی هستن که به خاطر زن جوانشان مادر پیرشون رو در بدر کردن، چون زنش گفته یا من تو این خانه یا این مادر پیر خرفتید. گفته تو باشید کدبانوی خانه من، چراغ خانه من. این مادر پیر یه جای جاش میشه. تو سالمندا تعبیرش میدیم. ماهی 30,000 تومان به سالمندا میدم. نفر دوم بلند شد، یادش آورد تو پرونده گذشتهش، رفت نشست به زانو دست بلند کرد، گفت خدایا من دخترعمویی داشتم، دنبال دخترعمو بودم که به حرام تمکین من بشود، نه در حلال خدا. دنبال دخترعمو بودم که به حرام، در حرام تسلیم من بشود. ولی دخترعمو مؤمن بود. هر بار که طرفش میرفتم منو تذکر میداد و نصیحت میکرد، تا اینکه قحطی افتاد در منطقه. من پسرعمو وضع مالی و اقتصادیم خیلی خوب بود. 1 روز 2 روز 1 ماه 2 ماه قحطی همه جا رو در بر گرفت. دخترعمویی که سالهای سال دنبالش بودم که تسلیم من بشه، تسلیم نمیشد، از خدا میترسید. یه روزی در خانه من زد، در باز کردم که دخترعموست. گفت پسرعمو میدانی قحطی شده، خدا به تو مال داده، امکانات داده، یه مقداری از اون امکانات در اختیار من بگذار تا بتونم خودم از مرگ نجات بدم. پسرعمو در منتهای بیرحمی گفت من در اختیار تو قرار میدم به همون شرط قبلی که خودتو تمکین من بکنید. دخترعمو سرش انداخت پایین، رفت خجالت کشید، دوباره برگشت، نیاز داره.
دوباره رفت و برگشت، دوباره رفت و برگشت. هر بار که برمیگرده پسر عمو همون شرط رو مطرح میکنه. انسان نمیدونم بعضی موقع هوس حرام میکنه، در صورتی که همین دختر عمو راضی بود که زن حلالش بشه. تو هم پول داری، عقدش کن، زن حلالت باشه. چی لزومی داره که هی بگی شرط داری؟ کافیه که یک صیغه خونده بشه، زن حلالت میشه. ولی شیطان نمیذاره که صیغه خونده بشه. تا اینکه بعد از چند بار رفتن آمدن دختر عمو تسلیم شد. مسئله به جای پیش رفت که به جای باریک رسید، جای خطرناک و حساس. قبل از اینکه دامان عفیف و پاک دامن دختر عمو آلوده بشه توسط پسر عمو، دختر عمو فریاد زد. اونجایی که دیگه کار میخواست به نقطه صفر رسه، دختر عمو احساس خطر کرد، دوباره فریاد زد: یا ابن العم اتق الله ولا تفض الخاتم الا بحقها. ای پسر عمو از خدا بترس، اتق الله، و این کار رو انجام نده مگر با حقش. حقش یعنی صیغه عقد شرعی باید خونده بشه، حلال. خوب دقت بکنن برادرها که پسر عمو سالهای سال دنبال دختر عمو بوده و حرام محاله که به چنین جایی برسه بتونه ترک حرام بکنه. اما همین کلمه اتق الله یا ابن العم، از خدا بترس پسر عمو، همین کلمه سبب شد که دل پسر عمو را برارزاند و خدا ترسی را در پسر عمو ایجاد کند. پسر عمو بلند شد. فاصله پسر عمو تا زنا کمتر از 1 ثانیه بود. فقط همین کلمه اتق الله نجاتش داد. پسر عمو از اون حالت سخت بلند شد، لباسشو پوشید، کلید خزینش دست دختر عمو داد، گفت این ملک مال توست، هر چی میخوای برو استفاده کن. خدایا منو ببخش. اگر این دختر عمو نمیگفت اتق الله، چه فاجعه‌ای رخ میداد. بعد پسر عمو درسش میلرزونه اینطوری، میگه خدایا اگر من از اون صحنه خیلی سخت فقط به خاطر کلمه اتق الله بلند شدم، خدایا مشکل ما را حل بفرما. هنوز دستش پایین نیاورده بود که صخره تکون خورد، مقداری کنار رفت. سرشون رو بیرون میکنن ولی خودشون نمیتونن بیرون بشن. نفر دوم بلند شد نشست، نفر سوم آمد، گفت پروردگارا چند سال پیش اجیری کارگری آمد در خانه من، کارگری کرد. بعد از چند روز کارگری آمدم مزدشو بدم، گفت مزد من پیش تو بماند، میرم بر میگردم به عنوان امانت. رفت 1 سال، 2 سال، 3 سال، 4 سال، چند سال طول کشید. این شخصی که صاحب کار بود و امانتدار بود، اون مال رو در تجارت انداخت و روز به روز مال اون کارگر رو هی افزایش میداد، هی زیاد میکرد، امانتداری که از اون مال کم نشه. بعد از چند سال دید که شخصی ناشناخته آمد، نمیشناختش، چهرهش عوض شده بود، خیلی وقت گذشته بود. در زد، رفت در خانه، سلام علیکم. علیکم السلام. منو میشناسی؟ یادم نمیاد. چند سال پیش من کارگر تو بودم، اجیر بودم، دستمزدم پیش تو موند به عنوان امانت. گفتم میرم بر میگردم. اتفاق زمان و دنیا سبب شد که من چند سال تأخیر بکنم. من آمدم دنبال اجرتم، دنبال حق کارگرین و امانتم. گفت خیلی خوش آمدید. دستش گرفت، گفت این گله گاو مال توست، این شترها مال توست، این گوسفندا مال توست، این اموال مال توست. گفت برادر از من مسخره میکنید؟ من که مبلغ کمی در حد 3 روز 4 روز کارگری پیش تو گذاشتم، اینا از کجا آمده؟ گفت باور بکن که اینا مال توست. روزی که تو رفتی من فکر کردم که اگر این بگذارم روز به روز ارزشش کم میشود. تو تجارت انداختم، خرید و فروش کردم، مالت امروز شده به این گله. این همه رشد کرده، زاد و ولد کرده، همش مال خودته. باور بکن که مال خودته. اونم کوتاهی نکرد، هرچی مال و اموال داشت به سینه انداخت، هرچی مالهای دیگه داشت بر اون چارپایان
هم کرد به سینه انداخت و رفت. نگفت پس این یک گاو و این 10 تا سکه مزد این همه خدمات و زحمات تو که در مال من تلاش کردی که مال من این همه رشد بکنه. اون طرف هم ناراحت نشد، گفت خدایا اگر من اون روز که امانت داری کردم فقط به خاطر که تو گفتی خدا بندگانی رو دوست داره که امانت دارن و در امانت خیانت نمی کنن و امانت رو نگهداری می کنن و بعد به صاحبانش پس می دهن و مزدش رو از من می طلبن. خدایا اگر اون عمل رو به خاطر رضای تو انجام دادم مشکل ما رو حل بفرما. سومی که دعا کرد صخره رفت کنار، هر سه تا آمدن بیرون، دوباره یک دعایی به عنوان تشکر از خدا کردند که خداوند به برکت توفیقی که در گذشته برای عمل صالح خالصانه بهشون عطا فرموده بود از خدا تشکر کردند. این نوع دوم توسل به عمل صالح خود انسان. سومین نوع توسل که مشکل ما تو همین نوع سومشه. خیلی ها با نوع سومش از خدا دور میشوند و دچار شرک میشوند و به دام شرک خدایی نکرده و اعتقادای ضد توحیدی میفتند. توسل به دعای شخص صالح در حیاتش. خوب دقت بکنید، توسل به دعای شخص صالح در حیاتش. مشکلی در زندگی دارید، بچه مریضی دارید، پریشانی دارید، احساس میکنید که بیماری صعب العلاجی دارید، همسایه نگاه بکن، تو دوستانت بچرخ، تو محله بچرخ، کدوم یکی از همه حلال خورتره؟ کدوم یکی از همه متواضع‌تر و خاکی‌تره؟ کدوم یکی از همه به خدا نزدیکتر و با تقواتره؟ کدوم یکی از همه با محبت‌تره؟ اگر چنین شخصی رو پیدا کردید، حتی اگر آدرس و تابلو هم نداشته باشه که اینجا هیکل می‌نویسن، اینجا تعویض می‌نویسن، اینجا افسون شرعی می‌کنن، اینجا باد می‌زنن، اینجا فلان می‌کنن، اینجا شفا می‌بخشن، حتی اگه تابلو هم نداشته باشه در خونش بزن برادر، یا تو کوچه، تو مسجد، هر جایی دیدیش من مشکلی دارم، دعا بفرمایید. همراه دعای خیری که برای خودت و فرزندانت می‌کنید خدا این مشکل رو از من دور بکنه. و پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند دعای خیر برادر مسلمان برای برادرش استجابت می‌شود بدونی که از اجر خودش کم می‌شود. چرا در حق همدیگر دعا نمی‌کنیم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم برای نصرت اسلام و تقویت اسلام دعا کرد برای هدایت حضرت عمر رضی الله عنه. حضرت عمر شخصیت بزرگی در جاهلیت بود، در قریش بود، قدرتی بود. پیامبر دعا کرد خدایا اسلام را عزیز بگردان، قدرت ببخش، قوت ببخش، پیروز بگردان با اسلام و هدایت عمر ابن الخطاب. دعا مستجاب شد، عمر مسلمان شد و از اسلام عمر مملکت ما و مملکت روم و دنیا مسلمان شدن و اسلام واقعا به اوج رسید و قدرت گرفت. چرا دعای خیر نمی کنیم؟ چرا دعای هدایت نمی کنیم؟ چرا همه عادت کردیم نفرین بکنیم حتی به فرزندانمون؟ اگر بچه شیطنت کرد تو خونه، مادرش برمیگرده برو به درک. درک میدونی کجاست؟ اون مادری که میگه برو به درک، بعضی موقع دیگه دنبالش هم میگن برو به درک اسفل السافلین. اعلی العلیین داریم بهشت خدا و اسفل السافلین داریم قعر جهنم. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. جایگاه منافقین در درک اسفل سافلین هست. بهشت دارای درجات، جهنم دارای درکات. درک در جهنم، طبقات جهنم بهش میگن درک، اما بهشت دارای درجات. از اینجا شروع میشود میرود به بالا، صعود. بالاترین درجه بهشت فردوس اعلاست. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند هر وقت از خدا بهشت میطلبید فردوس بطلبید. ولی مادر خیلی راحت بچه شیطنت میکنه تو خونه، به جایی که دعای هدایت بکنه خدا هدایتت بکنه پسرم. پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی به طائف رفت که دین و ایمان رو بر اونها عرضه بکنه، اون رو خونالود کردن، از طائف بیرون کردن. هرچی اوباش منطقه بودن دنبالش ریختن با سوت و هورا و تا پیامبر رو بیرون کردن. زید همراهش بود، سینه ایستاده بود، هرچی سنگ میآمد تو صورت زید میخورد. در یک محل بیرون از طائف نشستن. خداوند فرشته مسئول کوه ها رو فرستاد، گفت ای پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم خدا منو فرستاده که به امر تو باشم. این طائف و مکه بین دو کوه بزرگه، به من اجازه بده تا به هم پرس بکنم تا هیچ احدی از اونها نمونه. نبی خدا را اذیت و آزار رساندن. پیامبر همینطوری که خون از خودش پاک میکرد و خیس عرق شده بود و دل آزرده شده بود،
گفت اللهم اهد قومی فانهم لا یعلمون. خدای قوم منو هدایت بده، اونها نمیدانن. نبی رحمت بود. اما مادر میگه برو به درک اسفل سافلین، یعنی برو به جهنم. این بچه طبیعی که جهنمی خواهد شد، ناخلف خواهد شد. وقتی مادر که اون همه عاطفه داره همش رفیق میکنه، از همدیگه دعای خیر بطلبید، برای همدیگه دعای خیر بکنید. انسان وقتی شهاده داد در همه چیز مسلمان شریک میشه. هر انسانی در روی زمین، چه تو بشناسید چه نشناسید، 2 تا جمله گفت با هر مسلمانی شریک میشه. دیگه به تنهایی حتی دعا کردن هم برای خودش لذت نداره. این 2 تا جمله، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم. هر کسی این 2 تا جمله گفت برادر و خواهر توست، چه ببینیدش چه نبینیدش، چه لفظش بلد باشید چه نباشید، چه رنگش چیز دیگه باشه، چه شخصیتش و جایگاهش و وطنش، اون برادر توست. در تو شریک، در تمام برنامه‌هات شریکه. به تنهایی دیگه نمیتونید برای خودتون دعا بکنید. اگر تو دعاهاتون متوجه شده باشید اللهم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات الاحیاء منهم والاموات، اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت. دیگه دعا کردن هم وقتی دعا میکنید، حتی قرآن که میخونید در نماز، اهدنا الصراط المستقیم ایاک نعبد و ایاک نستعین، در نماز شریکته، در دعا شریکته. برای خود تنها نمیتونید دعا بکنید. دعا رو دست کم نگیرید. دعا همزه وصل بین عبد و ربه. دعا مخ عبادته. دعا یک سرمایه پایان ناپذیره. و پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند دعایی که از شما استجابت میشود به شرطی که عجله نکنه. و هر دعا کردن 3 حالت داره. اگر خدا خیر تو رو در اون دعا دونست، در جا به تو میده. همون لحظه‌ای که دعا کردی فرداش به تو میده، به شرطی که مصلحت و خیر تو در اون بدونه، نه اینکه خودت فکر بکنی این خیر به نفع توست. بعضی موقع همسایه ماشین میخره، اینم ناخواسته بلند میشه میگه خدا یک ماشینم به من بده، به اون دادی حالا چی میشه که من به من بدید؟ میگه بابا صبر کن، حالا اون ماشین خرید شما صبر کنید بعد بدید. میگه نه همین نزدیکی به من بده. ماشینم بهش میده. اولین باری که میره تو خیابون یا یک نفر رو میکشه 30 میلیون تومان دیگه به گردنش میافته، یعنی 4 برابر قیمت ماشینش، یا خودش میذاره تریلی، خودش، خانمش، بچهش، همش پرس میشن میرن. عجله نکنید، دعا بکنید، نتیجه شو واگذار بکنید به انتخاب خود خداوند. بگید خدایا من دعا میکنم هر چی که خودت صلاح میدونی به نفع دین و دنیا و آخرت من هست، پروردگارا اون رو عطا بفرما. ولی ما اصرار میکنیم نه خدا اینو بده اینو بده، شاید به ضررت باشه. آدم بوده که راننده اتوبوس بوده 40 نفر رو یک جا کشته، 40 تا دیا به گردنش انداختن. حالا اگر تو ماه محرم و ماهای حرام بوده هر نفری چه 60 میلیون دیه شونه. از خداوند بطلبید که همیشه خیر سر راه شما حفظ بکنه. شما دعای بیرون رفتن از منزل بلدید؟ شما که سوال میکنید نکته های قرآن چند تاست؟ شما نه. دعای بیرون رفتن از خانه و چه فضیلتی داره؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده هر کسی قدم که از خانه بیرون گذاشت به قصد بیرون رفتن به هر امری که داشته باشه بگه بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. 3 تا جمله همتون بلدید ولی شاید نمیدونستید که جاش کجاست و پاداشش چیه. از خانه که قدم گذاشته بیرون بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند هر کسی همین 3 تا جمله بگه هنگام خارج شدن از منزل، خداوند فرشته‌ای را میفرستد در گوشش به او میگوید هدایت شدی، راهو پیدا کردی. این بسم الله گفتن یعنی راهو پیدا کردن. هدایت شدی، این اولین پاداشش. کفایت شدی، کفایت شدی، الله کافیته. حفاظت شدی، شیطان از تو دور شد. بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. 4 تا پاداش. هدایت شدی، کفایت شدی، حفاظت شدی، شیطان از تو دور شد. 3 تا جمله کمتر از 1 دقیقه وقت میگیره. کافی است که نیتت با خدا باشه. قدمت گذاشته بیرون بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. هدایت شدی، کفایت شدی، حفاظت شدی، شیطان از تو دور شد.
با خدا باید آشتی کنیم، وگرنه هر چی مال حرام در ظرف 1 سال تبدیل به دنیای از اموال بکنید، الله قادره که با یک تصادف تو رو قطع و نخا بکنه. بعضی موقع یک چیزهایی میشنویم، دوستانی به ظاهر نمازم میخونن اما میگن پول حلال جمع نمیشه. پول حلال جمع نمیشه که خانه درست بکنیم، ماشین بخریم. پول حلال فقط به خاطر بخور نمیری که نمیریم. یعنی میخواد بگه به تعبیر دیگه پول حلال برکت نداره. یعنی برکت نداره که انسان ماشین بخره. فلانی دیروز رفتی تو خط سیگار، دیروز یکی از دوستان چند روز پیش تعریف میکرد، میگفت یک جوان 16 ساله تو یکی از روستاهای اطراف بندرعباس در سن 16 سالگی 900 میلیون تومان پول داشته. پول خودشه نه پول باباشا. جوانی در یکی از روستاهای اطراف بندرعباس در سن 16 سالگی 900 میلیون تومان پول داشته، ولی سر از ایوین در میاره. 900 میلیون تومان پول. کارش سیگار فروشی بوده. هر هفته هم ماشینش عوض میکرده، از این مسیر اون مسیر اون مسیر اون مسیر. اول همین نزدیکا تحویل میداده، بعد میبرده نمیدونم تا تهران میرسونده بدون کسی بگیردش. حرفه‌ای شده بود 16 سال. بعد 2 تا از همین سرحدی ها بهش میگن که تو 900 میلیون پول داره، حیف نیست که دوباره کار سیگار بکنی. خیلی دوستای خوبی بودن نه؟ تو 900 میلیون تومان پول داره، 16 سالته، حیف نیست دیگه کار سیگار بکنی که این همه جنگ اعصاب برات درست کنه. ما شما رو راهنمایی میکنیم این 900 میلیون تو یک سرویس 2 میلیارد سودشه. یک کمی مورفین و حشیش و تریاک دیگه کلاس باید بره بالا. دیگه سود سرویس 1 میلیون تومان و 2 میلیون تومان فایده نداره. 16 سال 900 میلیون تومان چقدر میخواد بخوره؟ اینم میگه یه لحظه احساس کردم که من یه سرویس برم تا تهران یا مثلا تا فلانجا تا شیراز برسونم، حالا 1 کیلو مورفین باشه، حالا 1 کیلو هم نمیدونم تریاک باشه، یا 5 کیلو 10 کیلو باشه، من که همیشه سیگار رد کردم کسی منو نگرفته. این دفعه مورفین میزنم، دوست داره من نصیحت میکنه. 1 سفر 2 میلیارد سودشه. چقدر دوستای خوبی هستن. همین 2 میلیارد سود رویایی سبب شد که سالهای سال به کنج زندان بخوابد و هر 900 میلیون از دستش برود. مال حلال جمع نمی شود. آدم که تا دروغ نگه تو بازار نمیتونه کاسبی بکنه. زیاد میشنویم ما تا خدا وکیلی و خدا نمیدونم فلان و فلان و خدا رو پایین نیارید که نمیشه. خدا دعا رو قبول میکنه به شرطی که ما عجله نکنیم. اگر خیر ما در اون خواسته بود که طلبیدید در جا بد میره. ادب در دعا چیه؟ ادب در دعا این که دعا بکنید بعد بگی خدایا باز هم میگم من این خواستم هست، نیاز دارم، ولی اگر میدونی که صلاح دین و دنیا و آخرت من در اونه به من بده. اگر خودت میدونی در علم غیب که صلاح دین من در اون نیست، دنیامو نمیخوام، از من دور بگردم. این ادب دعاست. نه به من بده هر طوری میشه بشه. پهلوان نه به من بده هر طوری میشه بشه. بعد میاد میگه که شنیدید خودتونا خدا نمیدونه به که پول بده. شنیدید یا نشنیدید؟ ما بندری ها میگیم خدا نادون به کی پول آدن اگه به میداد شما که خدا نمیدونه به که پول بده. به یک شرابخواری که نماز نمیخونه پول داده، همسایه مسجد 5 وقت تو مسجد بازم فقیره. یعنی خدا نمیدونه؟ خدا خوبم میدونه. تو حوصله نداری، تو صبر نداری، تو طاقت نداری. حالت دوم اجابت دعا، خدا اون چیزی که خواستی بهت نمیده، اما یه بلایی که از بیخ گوشت میخواد رد بشه، میخواد تو پیشونیت بخوره، با همون دعا که کردی بلا ازت دور میکنه.
سه حالت داره. اگر خیرت درشه بد میده، اگر خیرت درش نیست که بده یه بلایی ازت دور میکنه. خیلی وقتا بلا از بیخ گوشمون آمده، فاصله من و تو با مرگ 1 ثانیه بوده، 1 سانت بوده، خدا چرخونده، خودت هم فهمیدی که یک کار خیری کردی، یه دعای خیری در گذشته کردید. حالت سوم، اگر در دنیا بد نداد، بلام ازت دور نکرد، روز قیامت خدا نتیجه اون دعا رو برات ذخیره میکنه. روز قیامت که رفتی خدا میگه این مال توست، این مال توست، این مال توست. خدایا من که این کم کار خیر نکردم، میگه یادت فلان روز دعا کردید، من صلاح ندونستم در دنیا بد بدم، برات ذخیره کردم که روز قیامت که میای چشمت روشن بشه. اینا همش نتیجه دعای خودت، مال خودته. مبارکت باد. حالت سوم توسل، توسل به دعای انسان صالح در حیاتش. معنیش چیه؟ یعنی کسی سر قبر کسی نره دست دراز بکنه. اگر سر قبر مرده رفتید، حتی پیغمبرم باشه، دست دراز کردی پیغمبر بده، شفا بده، مشکل حل بکن، این شرکه. توسل به دعای شخص صالح در حیاتش زمانی که زنده هست. اونهایی که آدرس میدن فلانجا دعا مینویسن، فلانجا هیکل میبندن، فلانجا نمیدونم قند باد میزنن، فلانجا گل باد میزنن، گل به خورد مردم میدن. یعنی اسلام و عقیده اینطور پوشالی شده که گل باد بزنن بخورید. سه چیز باید از خدا طلبید، از غیر خدا طلبیدن شرکه. و سه کار را باید به خاطر خدا انجام داد، به خاطر غیر خدا انجام دادن هم شرکه. و هر کسی با شرک از دنیا بره بخشوده نمیشه. هدایت رو باید از خدا طلبید. هدایت منظور هدایت توفیقی ها که دل بچرخه. هدایت ارشادی باید معلم راهنمایی بکنه. وظیفه پیامبران هدایت ارشادی و راهنمایی است. چرخاندن دلها هدایت توفیقی و اصلی دست خداست. اگر هدایت چرخاندن دل دست پیامبران بود، حضرت نوح علیه السلام پسرش رو هدایت میکرد، حضرت ابراهیم پدرش، حضرت رسول صلی الله علیه و سلم عموش و زن عموش. دوم، شفا باید از خدا طلبید. پیش سید رفتن و هیکل کردن و نمیدونم بچه‌مو شفا بده و برید که فلان جا شفا میدن و مریض شدید باید دکتر برید. دکتر نمیرید، دستت بذار رو سرت، همونجا که درد میکنه رو زانو دست خودت بذار، 7 بار سوره هم بخون، یه فوتم بده، تمام شده رفت. بچه سرش درد میکنه، تب کرده، اگر دعا و دکتر جواب نداد، انسان صالحی براش دعا بکنه. رفتی تو مسجد به مردم بگو دعا بکنید. پیرمرد حلال خوری صف اول نشسته، از زمانی که یاد میدید قبل از اذان تو مسجد بوده. آدم صاف و ساده، در گوشش بگو بابا برای من دعا کن. بدون بسته دعا میکنه، بدون بسته، بدون پاکت سربسته. میدونی پاکت سربسته یعنی چی؟ بدون گونه برنج دعا میکنه، بدون حلب روغن، چرب. همونجا دستش بلند میکنه، اشکش هم جاری میشه، خودت هم احساس آرامش میکنید. بعضی موقع به مسلمونی سلام میکنید، تو بغل میگیرید. ما تو همین مراسم ها زیاد میریم، یه مسلمون میاد بازوش خیلی، حالا تا میتونی تو بغل گرفتید، مشخصه که 5 تا هیکل به ردیف درجه 1 و 2 و 3 و 4 تا 5 بسته. اینا چیه؟ دوستام کردنشه، یکم رو فرمان ماشینشه، این نمیدونم نظربر، این فلانه. خدا هیچ کاره هست. وقتی این هیکلا رو باز میکنید که همش خط کشیدن، بس بازی کردن، یک سری رمز و رموزاتی است که با جن سر و کار دارن. بعد میخواد خدا قبولش بکنه. وقتی عقیده متزلزله، خدا چطوری نصرت بکنه؟ در جاهلیت عرب وقتی که از دشتی و دری رد میشدن، اعتقاد داشتن که در اون دره دیو هست، دیو هست حاکم اونجا. خداوند در سوره جن مطرح کرده و انه کان رجال من الانس یعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. اعتقاد داشتن که از بیابانی رد میشدن، این بیابان اونجا دیوی در اونجا حاکمه، باید از اون بیابانی که رد میشن پناه ببرن به دیو تا سالم رد بشن. خدا داره تو سوره جن میگه، ولی ما قرآن رو نمیخونیم، قرآن رو میخوریم. اگر درست قرآن بخونیم و بفهمیم، میگه انه رجال، مردانی از انس بودن، از انسانها، یعوذون، پناه میبرن، به رجال من الجن، به افرادی مردانی از جن، یعنی دیوها،
فزادوهم رهقا، هرچی بیشتر پناه بردن خدا واگذارشون کرد به همون جن و ترس و پریشانیشون بیشتر شد. هدایت از خدا باید بطلبی، شفا از خدا باید بطلبی. همسرش حامله نمیشه، باید بره گل بخوره، قند بخوره. نمیشه. شخصی زنش همیشه دختر به دنیا می آورد. خدا در قرآن گفته یا دختر و پسر میدم، یا پسر میدم، یا دختر میدم، یا هیچ کدوم نمیدم، همش دست منه. به یکی میبینی 12 تا داده، 5 قلو میزایه. یه نفرم 15 ساله، یکی هم نداره، همسایش هم 5 قلو داره میاره. یه نفرم 10 تا پسر داره، سرمایه‌دارم هست، هر 10 تا معتادن. یه فقیرم هست، یه پیکانوانی تو داره، کرایه کشی میکنه، 10 تا دختر و پسر داره، همه دانشجو و مهندس و دکتر ماشاءالله، و همه آدم‌های پاک خوب. 2 تا خاطره بگم. یه روزی که از کتاب‌ها ورق می‌زدم، شخصی به اسم ابو حمزه بوده، زنش همیشه دختر به دنیا می آورده. ابو حمزه عصبانی میشه، قهر میکنه، تو خونه میره خونه همسایه میخوابه که چرا زنش همه دختر به دنیا بیاره. 20 روز 1 ماه خونه نمیاد، پیرمرد ناراحته، اعتراض بر کار خدا. زن شاعر بود و عالم بود، دید که ابو حمزه دیگه نمیاد خونه، کاغذی گرفت، قلمی برداشت، چند تا بیت شعر نوشت، بستش اینطوری جمع کرد و فرستاد پیش شوهرش. من شعرشو میخونم: مال ابی حمزه لا یاتینا یظل فی البیت الذی یلینا غضبان الا ندد المرینا تالله ما ذلك فی ایدینا و نحن کالارض لزارعینا ننبت ما قد زرعوه فینا. ابو حمزه چشه؟ معنیش ابو حمزه چشه؟ عصبانی شده، تو خونه همسایه میخوابه، با خونه قهر کرده، عصبانیه که من دختر به دنیا میارم، چرا پسر به دنیا نمیارم؟ من میگه به خدا که این دست من نیست. تالله ما ذلك فی ایدینا، زنه داره میگه به خدا قسم که دست من نیست، دست زنها نیست که همش دختر داریم میارین. بعد میگه و نحن کالارض لزارعینا، ما مثل زمینی هستیم که در اختیار کشاورزیم. ننبت ما قد زرعوه فینا، اون بذری که کشاورز میکاره ما اونو بیرون میدیم. بعد میگه ابو حمزه برداشت سرشو تکون داد، یعنی همسر من نوشته؟ بله همسر تو نوشته، تو نمیدونی چه سرمایه‌ای تو خونه دارید. عصبانی بودی که چرا همه دختر میاره. بعد که نامه خوند اشکش جاری شد، ایمانش تکون خورد، کمی قوی شد، بلند شد آمد خونه، پیشانی همسرشو بوسید. زن فهیم عاقل موحد با تقوا خدا ترس، قانع راضی به رضای خدا و تقسیم خدا. بعضی تابشون میگن دختر پنچر میشن، تا میگن پسر شاد میشن، از خوشحالی فراموش میکنن بگن الحمدلله. بعد همون پسر میشه نمرود زمان خودش، فرعون روستا میشه، فرعون روستا. همون دختری که به نظر نداشت میشه مریم عذرا. از همون دختر عیسی درست میشود. هدایت از خدا، شفا از خدا، فرزندم از خدا. این سه تا باید از خدا طلبید، غیر خدا نمیده. دوستی داشتیم رئیس مرکز بود، مرکز تبلیغ تو یکی از شهرها، تاجر فرش فروش بود. این هم همه جور، همش دختر دختر دختر. یکی در گوشش گفته بود دعا بکن خدا یه پسری بده بالاخره آخر عمری این همه تجارت نامت بلند بکنه. بعد میگه ما وسوسه شدیم، گفتیم حالا شاید اشکال تو زن ماست، همه دختر داره میاره، زن عوض کنیم. دیگه سران پیری رفتیم یه زن دیگه بگیریم. دیگه زن گرفتم، هر دو تا خانم‌ها با هم حامله شدن. سبحان الله، هر دو تا وضع هم کردن، اولی پسر دومی دختر. متوجه شدید؟ اولی که همش دختر می آورد که رفته بود یه زن دوم گرفته بود به خاطر صرفا پسر، با هم حامله شدن. اولی سبحان الله که ازش بیزار شده بود پسر آورد، دومی که به خاطر پسر گرفته بودنش و زن اولی رو کنار گذاشته بود، دومی دختر آورد. نمیشه با خدا جنگید. میگه فهمیدم که اشتباه کردم، گفتم خدایا منو ببخش. این سه چیز باید از خدا طلبید، غیر خدا شرکه. سه چیزم باید به خاطر خدا انجام بدید. یکی نذر، یکی قسم، و سوم قربانی و ذبح. نذر به غیر خدا شرکه، قسم به غیر خدا هم شرکه.
جان مادرم، به اون پیر و پیغمبری که میپرستید، به اون درخت، به اون قبر، به اون سنگ. هم شیعه هم سنی مشکل دارن، همه دارن قسم میخورن به غیر خدا. 1000 تا ماشین رد میشه، شاید 10 تا ماشین فقط نوشته پشتش فقط خدا، باقی خدا هیچ کار هست. حتی پشت ماشینا برو دست فلانی همراه، برو نمیدونم فلان حفظ فلانی همراه، فلانی نگهدارت باشه، فلانی فلانت باشه، بیمه فلان. 1000 تا ماشین رد میشه، شاید 2 تاش نوشته فقط خدا. وقتی اون 2 تا رو میبینی تعجب میکنی. 1000 تا ماشین رد شد، فقط 2 تاش نوشته فقط خدا. قسم باید فقط به خاطر خدا باشه، نظرم برای خدا، ذبح هم برای خدا. ذبح هم نباید کنار درختی باشه که مردم اونجا اعتقاد دارن، یا کنار سنگ قبر باشه، یا در زیارت باشه. ذبح باید تو خانه باشه، بسم الله الله اکبر. چه ذبح بکنید بسم نام خدا نیارید، اون گوشت حرامه بخورید، چه ببرید کنار یک سنگ مقدسی یا زیارتی، اونجا حتی اگه بسم الله هم بگید اون گوشت حرامه بخورید. ولی ما میخوریم. من خودم 100 بار دیدم که گوسفند رو تو تاکسی بار کردن، یه دیواری هست، یه قبر اونجا هست، باز میکنن و گوسفند رو پیاده میکنن و کار میذارن و از موقع ما رو میبینن شرمنده میشن. اون ما که خدا نیستی. کفار قریش سنگهایی داشتن اسمش نصب بود، کنار بت‌هاشون گذاشته بودن، اونجا قربانی میکردن برای بت‌ها. اسلام باید از ریشه درست کرد، از دل درست کرد. خیلی چیزا ما نمیدونیم، ولی سوال نکته های قرآن میکنیم. اینا دارین میبینید اینجا کنار چراغ پروژکتور، اینا ملخه. قدیم وقتی می آمدن دیگه کل منطقه اینطوری میکردن، خواهش شهر ما نرید، هرچی نخل و آبادی و همه میخوردن. یکی از بلاهایی که خداوند بر قوم بنی اسرائیل فرستاد همین جراد بود. فارسلنا علیهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم. غذاشون همه به خون میشد، آبشون به خون میشد، خون. تا میرفتن آب بخورن همه خونه، از همه طرف مثل مور و ملخ. قورباغه تو زندگیشون پر بود، سر سفرهشون، تو اتاقشون همه قورباغه، شپش، همینجوری به جون هم افتاده بودن. زن، مرد، پیر، جوان، شپش، قمل، رو دوشکشون، تو اتاق خوابشون، رو بالشتشون، تو اتاقشون، تو خونهشون، تو محل کارشون، همه شپش. با خدا کنار میگه، تو خانه خدا نشستیم. بالاخره این همه راه اومدیم تو این، یه مقدارش آسفالت بود، یه مقدارش خاکی بود، تلافی آسفالت رو در آورد. بالاخره یه چیزایی از عقیده یاد بگیریم، توسل به خدا یاد بگیریم تا زندگیمون عوض بشه. بچه‌هاتون بفرستید درس بخونن، درس دین و دنیا بخونن، با هم خوب باشید، احترام همدیگه بذارید. جزاکم الله خیر. برای همه شما آرزوی موفقیت دارم. تشکر میکنم از خداوند و از این داماد این جلسه که اسمش کیه؟ کجاست اصلا داماد هست؟ ما رو دعوت کرده خودش فرار کرده. خیلی وقتا میشه من مراسم میرم، سخنرانی میکنم، خداحافظی هم میکنم، داماد نمیبینم. بارها شده. تشکر میکنم از برادرم محمد صدیق، فامیلش کیه؟ پاکنیان، از اینکه ما رو دعوت کردن. گفت شب جمعه گفتیم ما وقتمون پره. گفتم پس مشورت کن، اگر که پنجشنبه میتونید بعد از ظهر چهارشنبه ما در خدمت شما هستیم. دیگه مشورت کرد، زنگ زد که برنامه قبول کردن چهارشنبه باشه. پدر مادر شنبه آمرزه. میخواد یه خیلی به مردم روستاش برسه، حالا چهارشنبه باشه، پنجشنبه باشه، دوشنبه باشه، هر وقتی که وقت باشه این خیر برسونید. خدا جزای خیرشون بده ان شاء الله که در تمامی مراحل زندگیشون موفق و مؤید باشن. زندگی مشترکشون رو با این جلسه خوب خدایی و خدمت به مردم منطقه‌اش شروع کرد. قطعا خاتمش هم به خیر خاتمه خواهد شد و فرزندان صالح ثمره این ازدواج خواهد شد و امیدوارم که خداوند آرزوهای خوب همه دوستانی که اینجا حضور دارن و در جلسه شرکت کردن همه رو به آرزوهای خوبشون برساند و همه ما و شما در خانه خدا هستیم. همه ما و شما در طول مراحل زندگیمون خاتمه به خیر باشیم و نمیریم و سعادت و خوشبختی و کمال فرزندانمون ببینیم که چطوری فرزندانمون بندگان خوبی شدن برای خداوند و بندگان خدومی شدن برای بندگان خدا و انسانهای مفیدی خواهند شد
و تحصیلات عالی، دین عالی، اخلاق عالی، اقتصاد عالی فرقی نمیکنه. امیدواریم که انشالله شاهد این برنامه ها باشیم و اینو بدونید که چقدر زمان زود میگذره. یکی از دوستان سوال کرد، گفت یادت چند سال پیش آمدی اینجا؟ ما فکر می‌کردیم 3-4 سال پیش آمدیم. بعد گفت 10 سال پیش آمدید جلو همین مسجد. اون عروسی که من اینجا آمدم، این مسجد قدیمی و کهنه بود، تقریبا جلو همین مسجد اینجا یک مراسمی بود، جمع خیلی جمع بود، شب خوبی بود حقیقتا برای ما. دوباره خاطره رو زنده کردیم. جزاکم الله خیر، موفق و مؤید و سربلند باشید. خب دیگه زمانم دیر شده، حوصله کردید و همینجا مجلس رو خاتمه میدیم و از برادرای کوخرد هم تشکر میکنیم که زحمت کشیدن. از آقای سماک هم تشکر میکنیم که بالاخره از قش کجا اینجا هم یک بالاخره سرودی در وصف بهشت خوندن و در وصف قیامت و بندگان مؤمن خدا در صحرای قیامت که چه حالتی دارن. درسته؟ جزاکم الله خیر، موفق و مایل سربلند. التماس دعای خیر از همه شما دارم، برای من دعای خیر بکنید. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. اللهم لا تلفينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم انا نسألك الجنة الفردوس وما قرب اليها من قول وعمل ونعوذ بك من النيران وما قرب اليها من قول وعمل. اللهم انا نسألك من ما سألك منه عبدك وحبيبك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله و اصحابه وسلم اجمعین. موفق و مؤید و سربلند باشید. برای سلامتی خودتون و فرزندانتون اجماعاً یک صلوات محمدی قرار خط بفرمایید. دست هم دیگر هم بگیرید، هم دیگر حلال بکنید. دست هم دیگر نوش از دل و جان، سرت رو بالا بگیر چون که مانی در دنیا مهمانی فرزند قرآن. یا الان نوش از دل و جان، سرت رو بالا بگیر چون که مسلمانی در دنیا مهمانی فرزند قرآن. بیا اشک یتیم را قطره قطره برچین، از روزی خود بده در راه اسلام. بیا اشک یتیم را قطره قطره برچین، از روزی خود بده در راه اسلام. صدقه بده هر روز در کار روزانه تا که شبی پیروز نصر من الله. صدقه بده هر روز در کار روزانه تا که شبی تو پیروز نصر من الله. سخن حق را بگو با پادشاه ظالم، بر جاهل و عالم همچون پیامبر، همچون سرداران رشید اسلام، یاران وفادار نبی اکرم. بیا با خوبان باش بر سفره قرآن با